سلام، امیدوارم حالتون خوب باشه. امروز هم میایم که یه بررسی داشته باشیم که ببینیم استاپ خوردن ها چجوریه. این هم از استاپ های امروز. من یه اکانت دمو درست کردم توی یه بروکری برای اینکه این استاپ ها رو اونجا انجام بدم، تو حساب واقعی نباشه و راحت تر اونجا بتونم بررسی کنم و در موردش صحبت کنم. خب، چارت طلا رو داریم. من حالا عکسش رو اینجا آوردم که باز اینم تو کانال تلگرام گذاشته بودم. یه روندی اینجا داشتیم که من اینجا دو تا پوزیشن گرفتم، ضرر کردم، یه دونه دیگه اینجا گرفتم که سود کردم اینا رو بشوره ببره. این تیکر رو اگر نگاه کنید همینجاست. حالا بیایم اینو بررسی کنیم با هم، ببینیم چه اتفاقی افتاده. ببینید اینجا دو تا کندل اومده رو به پایین و بعد همه رو برگشته بالا، یه مقداری رنج شده دوباره رفته بالا. این هم همه رو برگشته بالا، رنج شده و رفته بالا. خب اینجا رو با هم دیگه یه بررسی کنیم ببینیم توی همین تایم فریم هم چجوری میتونستیم ازش استفاده بکنیم. خب اینجا دیلینگ رنجی که ما داشتیم اول از همه توی 5 دقیقه پیداش میکنیم. ساعتش اینجاست فکر کنم. بذاریم باز یه بار دیگه نگاه کنم که ساعتش رو بدونیم. ساعتش 2:22. میبینیم که طلا هنوزم از دیشب داره میره بالا. 2:20 اینجا میشه. این میشه یعنی کاری که من داشتم انجام میدادم. خب من توی این استاپ هایی که دارم سعی میکنم هر روز درست بکنم، در موردش صحبت کنم و تحلیل بکنم، غیر از اون کاری که خودم دارم انجام میدم اینا رو هم دارم بررسی میکنم دیگه، که مثلا خب من خودم همه این استاپ ها رو خوردم، این روزا رو گذروندم و میدونم که کجاها قابل اشتباه هست و سعی میکنم به مرور و آروم و دونه به دونه اینا رو تو روزایی که میتونم یه محتوایی ازش درست کنم. اینجا دیلینگ رنج 5 دقیقه رو داریم که توی اون استاپایی که امروز داریم در موردش صحبت میکنیم، اون ضررهایی که امروز میخوام در موردش صحبت کنم، اگر این منطقه و این محدوده معاملاتی یا دیلینگ رنج رو حواسمون بهش بود، اون استاپا رو هم نمیخوردیم. چرا؟ چون فقط قیمت ببینید داشته توی روند صعودی حرکت میکرده دیگه. از دیشب داره فقط به سمت بالا و بازار بولیش داریم. روند و اوردر فلوی ما صعودیه، داشته میمده بالا. اینجا هم یه حالا روندی بوده داشته میومده بالا، اینجا هم اومده اصلاح داده تا این محدوده OTE اومده و باز دوباره حرکت کرده و باز داره میره به سمت بالا. خب این دیلینگ رنج تایم فریم 5 دقیقه رو اگر حواسمون بود، ما این اشتباه رو نمی کردیم و اینجوری که اینجا استاپ خورده شده این اتفاق نمی افتاد و این ضرر رو ما مجبور نبودیم که تحمل کنیم. حالا کجا میتونستیم به اشتباه بیفتیم؟ شما اگر توی 1 دقیقه اون محدوده های معاملاتی رو دنبال کرده بودید از قبل و داشتید میمدید بالا، اینجا که هیچ، اینجا یه اصلاح داشتیم، بعد اینجا دوباره یه اصلاح داشتیم و یه شکست رو به بالا. ببینید اینجا ما یه محدوده معاملاتی داشتیم که شکسته و اومده به سمت پایین. دیلینگ رنج صعودی داشتیم، اینجا اومده یه بار یه شکست نامعتبر زده، اصلاح داده، ما اینو از پایین اکستند میکنیم، یه بار دیگه دوباره اکستندش میکنیم و اینجا دیگه میشکنه و دیلینگ رنج ما نزولی میشه توی تایم فریم 1 دقیقه. این میشه دیلینگ رنج 1 دقیقه ما. توجه باید داشته باشیم که توی تایم فریم 1 دقیقه روند ما نزولی شده برای اینکه بیاد توی ارزون فروشی دیلینگ رنج 5 دقیقه و از اونجا بشکنه به سمت بالا، دوباره همون روند قبلی که صعودی بود رو ادامه بده. حالا اگر یه موقعی داشتیم می اومدیم توی
حتی دیلینگ رنج 1 ساعته از تایم فریم 1 دقیقه، 5 دقیقه، 15 دقیقه و تایم فریم هایی که بین اینا هم هست همشون نزولی میشن یکی یکی تا قیمت بیاد برسه به ارزون فروشی 1 ساعته و از اونجا دوباره از تایم فریم ثانیه، دقیقه و 1 ساعت هم که صعودی بود دوباره همه صعودی میشن و اگر توی مثلا 1 ساعته روند اصلی ما یا اوردر فلوی ما صعودی بود دوباره همه صعودی میشن و به روند قبلیش ادامه میده. اینجا هم با توجه به فرکتال بودن این بازار همون نمونه فقط تو تایم فریم پایین ترش هست. قیمت توی ثانیه و 1 دقیقه، 2 دقیقه، 3 دقیقه، 4 دقیقه مثلا به عنوان مثال نزولی میشه تا قیمت بیاد برسه به ارزون فروشی 5 دقیقه و از اونجا برگرده و حرکت صعودی قبلی خودش رو ادامه بده. حالا اینجا میشد چه اشتباهی کرد؟ ما دیلینگ رنج 5 دقیقه رو حواسمون نباشه و از این بالا بررسی کنیم، بگیم خب 1 دقیقه نزولی شد، اینجا هم اومد دوباره شکست ما هم فاکتورهای شکست معتبر رو داره و این میشه دیلینگ رنج نزولی بعدی. حالا اینجا چه اتفاقی میفته؟ اون اشتباهی که اینجا میشد کرد و اون استاپا رو خورد اینجا بود. عکسشو ببینید. یه دونه من اینجا خرید کردم. این کندلی که من روش خرید کردم میشه این. میتونید پاز بزنید و اینجا ببینید که من دارم درست میگم یا اگه اشتباه میکنم بگید که دوباره بعداً درستش کنم. بر چه اساسی من اینجا خرید کردم؟ من دیدم که من به عنوان من نوعی تریدری که داره تحلیل میکنه، منظورم اینه، من، شما یا هر کسی دیگه، اینجا دیدم که قیمت اومد از پایین نقدینگی رو جمع کرد، توی ارزون فروشی 5 دقیقه هم اومد، روندمون تو 5 دقیقه صعودی بوده، اینجا اومده آخرین نقدینگی رو برداشته، یک بار از پایین نقدینگی رو جمع کرده، یک بار از بالا. ببینید اینجا ما شکستمون معتبره با اینکه قیمت گیر کرده، ولی به خاطر این روند قوی که همون دیسپلیسمنت یا مدل 2022 هست ما اینو شکست معتبر و مارکت شیفت در نظر میگیریم. یکی دیگه از دلایلش که من توی کلاس‌های خصوصی هم که داشتیم با بچه‌ها گفتم اینه که یک بار از پایین نقدینگی جمع میشه و پشت بندش دقیقاً و پشت اون نقدینگی که از پایین جمع شد اومده از بالا هم جمع کرده. یعنی توی هر دو طرف بازار تراکنش‌های بانکی انجام شده. این صحبت خود مایکله. هر دو طرف تراکنش مالی انجام شده. این یک. دو، اومده توی ارزون فروشی 5 دقیقه. روند اونم تو 5 دقیقه صعودی بوده. 3، اینجا شکست معتبر ما داریم. این همون سوپ لاک پشت دیگه، ترتل سوپ. و اینجا برای ما یه بریکر ساخته که این میشه بریکر ما و من روی این بریکر اقدام به خرید کردم. استاپم هم توی این پوزیشن، ببینید استاپمو اینجا اومده، استاپمو زده. میتونستیم، نکتهش اینجاست، میتونستیم به اشتباه این کندل رو، چون میبینم که خیلی ها این اشتباه رو میکنن، این کندل رو که بعدش راه افتاده رفته پایین به عنوان بریکر در نظر بگیریم. استاپمو من گذاشتم زیر این کندل. نگاه کنید این کندل رو اگر حساب کنیم رفتیم تو موضوعهای دیگه. این کندلی که دارم صحبتشو میکنم اینجاست. یه مستندی من کنار این عکس داشتم، رفت رومون داشت اون باز میشد و اینجا اومده استاپ منو زده. ولی بریکر درست همین بودی که اینور در نظر گرفتیم که قیمت اومده از اینجا بالا و از اینجا راه افتاده کف قبلی رو شکسته. ماه چهارم منتورشیپ 2016 رو ببینید و اگر این کندل به اشتباه بریکر در نظر گرفته میشد و استاپ رو این زیر میذاشتید، مثل همین اتفاق اینجا
میافتاد که قیمت میومد زیر این کندل و استاپ شما رو میزد و از اونجا دوباره راه میافتاد. تمام این مسیری که الان اومده بالا رو ببینید بعد از این بریکره که درستش این بود توی این تایم فریم و تو تایم فریم 2 دقیقه میشه این بریکر. تمام این حرکتی که الان راه افتاده اومده بالا از اینجا شروع شده. امروز ساعت 2 که کیلزون لندن شروع شده و شما اگر حتی این بریکر هم در نظر میگرفتید باز این میومد استاپتون رو میزد، ولی روشی که شما پیش گرفتید و وارد معامله شدید اشتباه نبوده و اینجا استاپ خوردید. این از اون استاپاییه که میگن جزوی از بازاره، جزوی از دوران معامله گری شماست و این استاپا تو بازار وجود داره و خوردنش اشکالی نداره، این ضررها اشتباه نیست. ولی اگر اینو انتخاب میکردید و اینجا استاپ میخوردید کلا از اول اینو اشتباه حساب کرده بودید. یه نکته دیگه اینجا بگم، توی پرایس اکشن بهش میگن اگزاست گپ. به این گپه حالا من دانلودم دارم الان میکنم، اینترنتم که داستان داره یکم طول میکشه، به این گپی که اینجا وجود داره میگن تو پرایس اکشن اگزاست گپ. توی آی سی تی این آخرین گپیه قبل از این که اومده و نقدینگی این پایین رو جمع کرده. حالا اسمش فرق میکنه دیگه. اگر شما اون بریکر رو انتخاب میکردید، این از تجربه که میخواستم توی این ویدیو بهتون بگم، اگر شما این فرولیو رو هم در نظر میگرفتید و استاپتون زیر سی ای این میذاشتید نه روی سی ای، زیرش، این پوزیشنتون برنده بود. حالا توی تمریناتون که دارید روی اگر بریکر کار میکنید و دوست دارید در مورد این هم بیشتر بدونید، این گپی که این پایین وجود داره، اینجا یه بریکر هست و بعدش اومده با این گپه امون نداده به اون سل ساید لیکویدیتی که این زیره، جمعش کرده با سرعت و قدرت و بعدش هم درجا همه رو برگشته بالا. این همون دیسپلیسمنت هم هست دیگه. و این گپی که باعث بیرون راندن این سل ساید لیکویدیتی و اون تریدرهای خریدار یا بریک آوت تریدرهایی که میخواستن سل بگیرن و اینجا افتادن بیرون شده، این گپ خیلی مهمیه. توی تمریناتون بررسیش بکنید و استاپو اگر بر اساس این بریکر وارد بشید و زیر این سی ای این گپه یا وسط این گپه بذارید خیلی امنیت بیشتری داره، چون خیلی وقتا این بریکره اینجوری یه سایه زیرش میندازه و حتی اونایی که درست دارن فکر میکنن هم میافتن بیرون. این از این. پوزیشن بعدی کجا بود؟ بذارید این بریکره باشه. اینو اگر میخواستیم به اشتباه انتخاب کنیم، من سعی میکنم توی این استاپایی که میخوام بذارم به همین صورتی که الان دارم میگم نوعی رو انتخاب کنم که اتفاق میفته، مثل اون برنامه‌ای که قدیما نشون میداد شاید برای شما هم اتفاق بیفته، شاید هم افتاده باشه و الان بگید که آره واقعا همینه و الان شاید دارین اصلا به قول مایکل خیلی وقتا اینجوری میگه، شاید الان دارین با سرتون تایید میکنین میگید آره من اشتباه رو کردم یا اتفاقا تازگی‌ها پیش اومده. این از اولین پوزیشنی که اینجا استاپ خورده. دومی چیه؟ همون جایی که استاپ خورده شده همونجا هم سل گرفته شده و استاپ کجا بوده؟ استاپش این بالا بوده، بازم اومده استاپش خورده. این چه مواقعی اتفاق میفته؟ همین جایی که من استاپ خوردم یه سناریوی دیگه‌ای هم تو ذهنم یا داشتم یا اینکه فکر کردم نباید بای میگرفتم و الان بازار میخواد برگرده پایین که استاپ منو زده و میخواد بریزه. این دوتا فکر میتونه پیش بیاد و سناریوی اولی که گفتم چیه؟ من میام اینجا این بالا رو شکست نامعتبر در نظر میگیرم و میگم خب من که اینجا اینو بریکر گرفتم، روی بریکرم وارد شدم، استاپم خورد، پس اینجا حتما اومده سقف دیلینگ رنج 1 دقیقه رو جمع کرده، شکستش هم که نامعتبره یه دونه زده بعدی همه رو برگشته و حالا میخواد بریزه، الان میخواد با قدرت بریزه. حالا که استاپ من خورد من همینجا سیل بگیرم و وارد سود بشم. این میخواد بیاد پایین و برمیگرده بالا، دوباره استاپ شما که این پشت هست زده میشه. این میشه درگیری اون تریدر از نظر فکری.
یا اگر این سناریو رو در نظر نگرفته باشه، اینجا موقعی که استاپ میخوره میگه خب بریکر من شکسته شد و حالا میخواد بریزه، استاپش میذاره دوباره اون بالا که دیگه حداقل این بریکرن هم اگر خواست کاری باش بکنه اون بالا رو دیگه نمیزنه، دیگه اون بالا دیگه کارش تمومه، نمیخوره و باز برمیگرده بالا کارو تموم میکنه. شما موقعی که وارد معاملاتتون میشید، هر جایی که استاپ خوردید بهترین راه اینه که صبر کنید. هر اتفاقی توی اون بازار بعد از اینکه شما ضرر کردید افتاد، صبر کنید. توانایی صبر کردن شما بعد از ضرر کردن میتونه شما رو موفق کنه. اینا تجربه های خودمه که دارم باهاتون در کنار مطالب ICT که مایکل گفته به اشتراک میذارم. الان همین توضیحاتی که من دادم، شاید تازه شما طرز فکرها و تحلیل‌های دیگه‌ای هم این وسط براتون پیش اومده باشه، شاید همین امروز براتون اتفاق افتاده باشه و بتونید باز به این دوتا موردی که من گفتم هم اضافه کنید. بله ممکنه، چون طرز فکرها و شخصیت‌های مختلف وجود داره، پس تحلیل‌های متفاوتی هم وجود داره و اینجا شما میتونید درگیر بشید. ولی به همین سادگی اگر دیلینگ رنج 5 دقیقه رو شما داشتید و یه مقداری صبر می‌کردید و یه مقدار تجربه بیشتر داشتید، گفتید آقا این دیسپلیسمنت اینجا مدل 2022 اتفاق افتاده و دیلینگ رنج من این شکلیه، سرعت و قدرت توی این شکستی که اینجا پیش اومده اتفاق افتاده و شما این بریکر رو در نظر میگرفتید، اون مسئله که در مورد این گپه گفتم رو در نظر میگرفتید و اینجا وارد میشدید، همون جایی که من وارد شده بودم وارد میشدید، اولین پوزیشنم روی این کندل که همین این باشه، استاپتون رو میذاشتید اصلا زیر این کندله و تمام این حرکت ها رو میتونستید بگیرید. ببینید هنوز که هنوزه این داره حرکت میکنه و رو به بالا میره و همه اینا از اینجا شروع شده. ساعت 2 رو ببینید، اینجا ساعت 2 که کیلزون لندن شروع میشه. خود این باز یه نمونه از پاور آف تیریه، انباشت، جودا سوینگ و حرکت اصلی و هر چیز دیگه‌ای که شما بخواید باهاش کار کنید، اینجا همشون با هم دیگه داره اتفاق میفته. فقط شما رو هر کدوم مسلط باشید میتونید رو همون کار کنید. فقط و فقط قیمت اومده توی ارزون فروشی دیلینگ رنج 5 دقیقه و از اونجا حرکت اصلی رو طبق اون اوردر فلوی که تو تایم فریم‌های دقیقه‌ایمون هست حرکت کرده و ادامه داده و هنوزم داره میره بالا. یه نکته‌ای هم بگم که اگه تا اینجا ادامه دادید با من اومدید، اینم بررسی کنید. اینجا یه سایه‌ای ما داریم که قیمت اومده به CE اون شادو هم رسیده و اینجا قابل بررسی. امیدوارم این جلسه و این موردی که شروع کردم از دیروز براتون مفید باشه، به دردتون بخوره. تا جلسه بعد، خدا نگهدار.